صدای میقات، نوای خادمین مکتب صبح. جمال آفتاب. برگرد انتظار دل هفت آسمان، خیره شده به آمدنت. بهترین شیوه ارتباط با امام زمان در این عصر چیه؟ به دفتر امام زمان عمل کردن، اطاعت او کردن، که انه میبینه، که انه نداره، یقینا میبینه. الهی عظم البلاغ دردت به جونم از خدا همیشه میخوام که بیای تا من جوون. السلام علیک یا بقیت الله فی ارضه. بازم که درد هجران بی تو دوا ندارد، بی تو دوا ندارد. خونین کفنان، سیری در سیره شهدا. بیزه میره بالا سر قبر انقدی بچهش میشینه. دقیقاً روزی که این کار انجام شد، اولین روزی که ما مادرشو بردیم بهشت زهرا، بردیم بالا سر قبر، چون که قبلا بهش گفته بودیم که پسر چیا خواسته و این خواست خودش بود. صورتی گذاشت رو قبر کوچولوی بچهش، از بچهش عذرخواهی کرد، گفت مادر منو ببخش، من مادرم بالاخره. ما روی دوش بار رسالت نمی کشیم، از مادر شهید خجالت نمی کشیم. از مادر شهید که با داغ زنده است، با یاد لاله های همین باغ زنده است. السلام على ابناء امتنا والسلام على المجاهدين الشجعان في المقاومة الفلسطينية واللبنانية. حمله به لبنان کردن، اشتباه کردن. حمله به غزه کردن، اشتباه کردن. این اشتباه ها یکی پس از دیگری نشان دهنده این است که رژیم غاصب صهیونیستی به نهایت قطعی خود، یعنی سرنگون شدن و ساقط شدن در دره نیستی، داره قدم به قدم نزدیک میشه. بدان که از برای تفکر فضیلت بسیار است. این مصیبت ها رو ما به کجا باید عرض کنیم جز به ساحت مقدس خدای تبارک و تعالی؟ ما شکایت از این حکومت ها را به کجا ببریم جز به ساحت مقدس خدای تبارک و تعالی؟ آن که با پای اختیار قدم در طریق کربلا نهاده است، میداند که خون حرم سر سید الشهداست و این نرازی است که بر اغیار فاش شود. از جمله صدقاتی که محبوب خدای متعال است این است که هنگامی که میان مردم و برادران مؤمنان تفاسد حاصل شد، یعنی با هم بد شدند، با هم اختلاف پیدا کردند، بین آنها را اصلاح کنید. این کار صدقه است، صدقه است که خدای متعال آن را دوست دارد.